مرغ ماهیخوار توی فرهنگ ژاپنی نماد خرد و دانشه. پرنده‌ایه که توی انیمه آخر میازاکی به عنوان راهنمای پسر ظاهر میشه. ولی خرد و دانش که ظاهرا باید چیزای خوبی باشن، پس این کاراکتر چرا انقدر دروه؟ پسر بهش بدبینه و نمیدونه باید بهش اعتماد بکنه یا نه. اصلا اونجا که همراه اون وارد اون دنیای زیرین میشه، کریکو بهش میگه که شنیدم نژاد شما مرغای خاکستری کلا دروغگوان. با دیدن اینا این سوال پیش میاد که چرا این انیمه این موضع رو نسبت به خرد و دانش داره. ژاپن یک فرهنگ شرقیه و در فرهنگ‌های شرقی یک جنس دیگه شناخت اصالت داره. یک جنس شناخت که بهش میگن پرجنیا، روشنایی. و خرد و دانش به معنای غربیش یعنی علم هرچند مفید دونسته میشه اما اصالتش، اعتبارش کمتره و به نوعی کنتر از ضمیر روشن یا اشراق ما رو پیش میبره. خب ما ایرانی هم خیلی با این رویکرد غریبه نیستیم. عرفان ایرانی هم که یک مکتب شرقی به حساب میاد تقریبا چنین دیدگاهی داره. مثلا مولانا میگه پای استدلالیان چوبی بود، یعنی اونایی که فقط دنبال تفکر عقلانی یا منطقی هستن مثل کسی میمونن که پای مصنوعی داره یا داره با عصا راه میره، دیرتر، کندتر به مقصد میرسه. حالا این رو مقایسه بکنیم با کاراکتر مرغ ماهیخوار. بعد از اینکه منقارش سوراخ میشه دیگه نمیتونه پرواز کنه و با اون پاهایی که داره که شبیه دوتا چوبن، حرکتش حسابی کند و سخت میشه. میازاکی توی خیلی از کارهاش داره تجربه خودش رو روایت میکنه. عناصر مشترکی توی آثارش دیده میشن. این انیمه مثل همسایه من توتورو، مثل پونیو، مثل شهر اشباح به نوعی واکنشی هست نسبت به فقدان. حالا توی اون سه تا کار با یک بچه طرفیم که از پدر مادرش جدا افتاده. مثلا توی همسایه من توتورو دو تا بچه رو میبینیم که مادرشون یک بیماری سخت گرفته و تو بیمارستان بستریه. توی پونیو پسر بچه‌ای رو میبینیم که سیل بین اون و مادرش جدایی انداخته و توی شهر اشباح دختر بچه‌ای رو میبینیم که پدر مادرش تبدیل به یک موجود دیگه‌ای شدن. اما توی پسر و مرغ ماهیخوار با بچه‌ای طرفیم که مادرش رو کلاً از دست داده. باید با مفهوم مرگ دست و پنجه نرم کنه. توی همه آثاری که گفتم پدر معمولاً کسیه که دائم مشغول کاره و حضور کمرنگی داره و از خانواده دور افتاده و همه اینا برمیگرده به تجربه شخصی میازاکی از دوران کودکیش. پدرش توی بحبوحه جنگ جهانی در کار ساخت هواپیماهای جنگی بوده و مادرش توی همون ایام به بیماری سل مبتلا میشه و در بیمارستان بستری و در نهایت فوت میشه. ترجمه عنوان اصلی کار از ژاپنی هم میشه چطور زندگی میکنی که برگرفته از رمانیه به همین نام و اشاره ظریفیه به اینکه تجربه شخصی خود کارگردان در این اثر وجود داره. اکثر کارهایی که مثال زدم یه سفر قهرمانی صورت میگیره، یه سفر درونی که در نهایت منجر به رشد شخصیت اصلی میشه و معمولاً بخشی از این سفر یه مسیر آبی رو شامل میشه. آب و رودخانه توی فرهنگ ژاپنی نماد پاکی، تجدید حیات و جریان زندگیه. رودخانه مسیریه برای تغییر و تحولات روحی. توی پسر و مرغ ماهیخوار مسئله سر سوگ و سوگواریه. پسر مادرش رو توی آتش سوزی بیمارستان از دست داده بدون اینکه بتونه با جنازه مادرش خداحافظی کنه، یعنی با خود مرگ مواجه نشده. این انیمه به نظر من نسبت به سایر آثار میازاکی بیشتر با روانشناسی که یک علم غربیه همسازه. یعنی بیشتر از بقیه انیمه های این کارگردان ژاپنی داره به انسان از منظر غربی نگاه میکنه. چطور؟ بابای ماهیتو بعد از مرگ همسرش رفته با یک زنی ازدواج کرده که بسیار شبیه همسر مرحومشه. ماهیتو با اینکه ناتسوکو خیلی تلاش میکنه این زن رو نمیپذیره، بهش احترام میگذاره اما عشق نه. کل قصه این فیلم درباره یه مکانیسم دفاعیه به اسم جابجایی. مکانیسم‌های دفاعی عملکرد ذهن ناخودآگاه ما هستن برای دفاع از ایگو، یعنی بخش منطقی ذهن ما. ما برای زندگی سالم به حد متعادلی از مکانیسم‌های دفاعی احتیاج داریم. مکانیسم جابجایی زمانی اتفاق میفته که ما چیزی که بهش میل داریم که تو روانشناسی بهش میگن ابژه از دست میدیم یا اصلا کلاً به دست نمیاریم. مکانیسم جابجایی به طور ناخودآگاه
یک ابژه مشابه رو جایگزین اون میل اصلی میکنه. در اینجا مایتو برای اینکه بتونه به زندگیش ادامه بده باید بتونه ناتسکو رو جایگزین مادرش کنه، اما چون سوگواری نکرده، چون با جنازه مادرش خداحافظی نکرده، مکانیسم جابجایی نمیتونه براش اتفاق بیفته. مرغ مایخال تو اولین صحبتایی که با مایتو میکنه میگه مادرت منتظرته. مایتو میگه مادر من مرده و اون جواب میده تو هیچ وقت جنازه مادرت رو ندیدی و این حاکی از همون عدم سوگواری مایتوه. مرگی که چون پذیرفته نشده زندگی مایتو رو تباه کرده و اون سفر درونی، اون سفر قهرمانی زمینه‌ای فراهم میکنه برای پذیرش این مرگ تا مایتو به زندگی برگرده. マヒトさん行きましょう و این سفر طبق معمول آثار میازاکی پر از شگفتیه. به طرز شگفت‌انگیزی با تولد پیوند میخوره. اون موجودات سفیدی که به عالم بالا میرن و تبدیل به نوزادهای انسان میشن. این نتیجه این سفره، تولد دوباره، بازگشت به زندگی. بعد از اون سفر آبی، بعد از گذشتن از اون موج، مایتو باید شکم یک ماهی بزرگ رو پاره بکنه. وقتی کریکو انجام میده همه چی درست پیش میره، اما مایتو دل و روده ماهی رو بیرون میریزه و از هوش میره. به نوعی شاید این رو بتونیم یک جور بازنمایی، یک جور نمودی از خشم مایتو بدونیم نسبت به سرنوشتی که بهش دچار شده. بعد که سفرش با مرغ ماهیخوار شروع میشه با کاراکتری روبرو میشیم که ابتدا خودش رو خواهر ناتسکو معرفی میکنه، اما بعداً میفهمیم مادرشه، کسی که توسط توتی ها اسیر میشه. من هرچی سرچ زدم ندیدم توی فرهنگ ژاپنی توتی معنای خاصی داشته باشه یا نماد چیز به خصوصی باشه، اما فکر میکنم با توجه به شمایل رهبرشون، اینکه لباس نظامی به تنشه، میتونیم اون رو نمود مردمی بگیریم که طرفدار جنگن. همه توتی ها از همون اولین باری که میبینیمشون با حالت رژه نظامی راه میرن، حالت و سکنات نظامی ها رو دارن و یک مش قاتلن که میخوان همه چیز رو بکشن و بخورن. حالا چرا توتی رو انتخاب کرده؟ چون توتی یک مرغ مقلده، معمولا به صورت جمعی زندگی میکنه و قابلیت تکرار داره. توتی ممکنه به تقلید یه سری از کلمات رو بگه اما درکی از چیزی که میگه رو نداره. به این طریق یک کاریکاتور از کسانی ساخته که با بیعقلی محض بر طبل جنگ میکوبن، کسانی که در زمان کودکیش فجایع زیادی به بار آوردن. رهبر توتی ها جهان آروم و صلح‌آمیز نمیخواد و در نهایت با شمشیرش جهان آرام خانمو رو به هم میریزه. قلعه ویران میشه و این پایانیه بر سفر درونی ماهیتو. از اون دنیا بر میگرده و اون دنیا برای همیشه نابود میشه. ماهیتو دوباره متولد میشه و این بار ناتسکو رو توی زندگی خودش پذیرفته، چون خودش اون رو به این دنیا آورده. جهان میازاکی فوق‌العاده است. ماهیتو So, you made it. اگر مطالب این ویدیو به نظر شما خوب اومده، لایک، کامنت و سابسکرایب شما بهش این شانس رو میده که توسط یوتیوب به افراد بیشتری نمایش داده بشه. ممنونم.